درود بر یاران عزیز، سام سراوی هستم با جلسه دوم از خاطرات ماورایی درباره افریته‌ای اسیر سنگ. اسم رو الان انتخاب کردم. در سری اول با خودم فکر میکردم که باید چه اسمی رو برای این سری از خاطرات بذارم و حالا این اسم به ذهن من اومد. شاید افریته‌ای اسیر در سنگ، افریته‌ای سنگ بند، نمیدونم. فکر کنم اسم قشنگی باشه. قبل از شروع فایل دوم باز هم به دوستانی که به این مسائل اعتقادی ندارند و اینها رو زایده ذهن میدونن و چرند و پرند، گوشزد میکنم که این فایل رو گوش نکنن و دوستانی هم که تخیل خیلی بالایی دارن و ظرفیت شنیدن رو ندارن، ازشون خواهش میکنم که این فایل رو ترک بکنم و به سراغ اون چیزهایی برن که دوست دارند. ادامه ماجرا رو به شما میگم، اما قبلش یک یادآوری کوتاهی میکنم که بر اساس آن رسم شمنیسم و تمرینات معنوی که ما در نوجوانی داشتیم، ما به کوههای اطراف مشهد رفتیم و در اونجا به همراه دو تن از دوستانم لوحی رو پیدا کردم و در ابتدا مورد تمسخر توسط یکی از دوستان قرار گرفتم، اما دوست دیگر من تایید کرد که این لوح باید نوشته‌ای باشه و او رو به خانه آوردیم و داستانهایی که حالا در او فایل قبلی من برای شما گفتم که میتونید گوش بکنید، قسمت یک رو. اما تا اونجا رسیدیم که وقتی من در مورد این لوح سنگی تحقیقات زیادی کردم، شبی قبل از اینکه به رخت خواب برم تصمیم گرفتم پاکسازی همیشگی رو انجام ندم و دوست داشتم رخ به رخ و سینه به سینه یک نیروی قرار بگیرم. و تا اونجا پیش رفتیم که وقتی من خوابیدم، به ناگاه بین خواب و بیداری دیدم در بین در یک افریته‌ای ایستاده است و بسیار شکل عجیب و غریبی داره. دوستان عزیز، حتما فایل یک رو گوش بکنید تا این فایل به جان و دل شما بنشینه و الا این گوش کردن از این قسمت میتونه برای شما هیچ لذتی نداشته باشه و براتون مبهم باشه خیلی از قسمت های اون. وقتی از رخت خواب بیدار شدم، با خودم گفتم خب شاید من در سطح ذهن دارم این رویا رو میبینم و تحت تأثیر ذهنیات خودم هستم، اما بر اساس اون دانشی که در مورد رویا بینی آگاهانه در این مدت کسب کرده بودم، متوجه شدم که نه، این رویا میتونه به واقعیت نزدیک باشه و شاید من دارم در یک بعد دیگری سیر میکنم. در کنار این افریته، یک بچه یه لوس پرخاشگر بسیار زشت، همچون موجودات خاکستری که در داستانها در مورد فضایی ها یا اجنه گفته میشه، کنارش بود که به او چسبیده بود و پای اون رو گرفته بود، بدن اون رو گرفته بود و حالت ترس داشت. شروع کردم به نام بردن اسامی خداوند، خواندن آیات الهی و سعی میکردم که با گفتن اینها خودم رو محافظت بکنم و شاید خدای نکرده تسخیری اتفاق بیفته یا شاید نفوذی از لحاظ روانی به من بکنه، اما این شجاعت در من بیشتر میشد که به سمت اون برم. موهای ترم سیخ شده بود و برای همین احساس میکردم بیدارم. به سمت اون رفتم و اون به چشمای من نگاه میکرد و چشمان بسیار عجیبی داشت، انگار چشم یک گربه، یک گربه‌ای که شاید خیلی داره با وحشت و میخواد شکارت بکنه و در کمین است. اما نترسیدم، با گفتن نام خداوند به سمت او رفتم. وقتی به سمت اون رفتم و به اون نزدیک شدم و رخ به رخ شدم، دیدم که دوباره توی رخت خواب هستم و از خواب بیدار شدم. نفس عمیقی کشیدم و به خودم گفتم اوکی، این یک خواب بود و مطمئناً تحت تأثیر یه سری از افکار بودم. بلند شدم و گفتم برم و داخل آشپزخانه از داخل یخچال یک لیوان آب خونک بخورم، شاید یک مقداری این حالم بهتر بشه. رفتم در یخچال رو باز کردم و
بطری آب رو برداشتم، اما چون آب خیلی سرد بود وقتی خوردم ترسیدم که گرمای بدن من به ناگاه با این سرمایی که توی بطری هست دچار اختلال بشه و من دلدرد بشم یا روده پیچ بشم، و گفتم یه مقدار آب رو در دهانم نگه دارم. آب رو در دهانم نگه داشتم و توی لپای خودم خیلی سرد بود اول، و نگه داشتم و آب رو قورت دادم پایین و دوباره این کار رو انجام دادم و داخل دهان خودم آب رو نگه داشتم که به ناگاه انگار کسی با کف دست محکم به تخت پشت من زد و آب از دهان من ریخت بیرون. بسیار صحنه عجیبی بود و وحشت برانگیز بود. وقتی من برگشتم و نگاه کردم دیدم مجدد اون افریت پشت سر من ایستاده و اون بچه لوس هم به او چسبیده و داره به من نگاه میکنه و با حالت خنده و مسخره و در این حال ترکیبی از خشم، نفرت و به گونه تمسخر دارن به من میخندن. اینجا بود که متوجه شدم نه، خواب نیست و من دارم بیداری رو میبینم. شروع کردم به گفتن اسامی خداوند و سعی کردم به هیچ وجه نترسم و میدونستم که موجودات غیر ارگانیک از ترس انسان استفاده میکنن، به وجود انسان نفوذ میکنن. میدونستم هر چی هست از این سنگیه که من توی خونه آوردم و بالاخره این کنجکاویای من و فضولیای من باعث شد که من دچار این مشکل بشم و این اتفاق داره میفته. در زاویه در آشپزخونه سگ سکوی کوچیک آشپزخانه خونه من داشت که تکیه داده بود و با یه حالت خیلی خندداری انگار یک روسپی کنار خیابون باستاده و میخواد جلب مشتری بکنه، پاهاش رو یه جوری زبدری گذاشته بود، دستش رو زده بود به دیوار و این بچه زشت و شنی اونم از دامن اون یا از بدن اون آویزون شده بود و داشت میخندید. ناخودآگاه بطری آبی که توی دستم بود رو جلوی دهانم گرفتم و شروع کردم به گفتن ذکر و تو ذهنم این بود که آب حافظه داره و وقتی من این آب رو تقدیسش بکنم و با گفتن ذکر و آیات الهی اون رو پاکش بکنم و مولکولای اون رو تغییر بدم و این رو روی صورت این موجود بریزم، حتما مثل یک آب مقدس عمل میکنه و اون از اینجا خواهد رفت. با بلند بلند شروع کردم به گفتن ذکر و با یه هیجان خیلی خاصی انگار اون بطری داشت پر میشده از اون انرژی که من داشتم بهش میدادم و در نهایت اون رو پاشیدم روی صورت اون افریتهی که اونجا با بچهش ایستاده بود. و وقتی این کار کردم صدای ناله و آه اون عین دقیقا فیلم های جنگیری که میبینید اون کشیش میاد و آب رو میریزه روی اون و یا همین سریال هایی که در ماه رمضان گاهی اوقات میذاره، و همون لحظه که داشتم این کار رو انجام میدادم گفتم نکنه من دارم خواب میبینم و همه اینا تحت تاثیر اون فیلم هایی که من دیدم و این یک خواب در خواب هستش که من یک کابوس است که من دوچارش شدم. اما وقتی این آب رو ریختم و اون شروع کرد به فریاد زدن و داد زدن و فرار کردن و دود شدن، یه بار دیدم با سوی رخت خواب خودم هستم و دارم خواب میبینم. این دفعه بلند شدم و گفتم شاید خواب سوم شروع شد. معمولا وقتی این خواب توی خواب ها اتفاق میفته، این تجربه رو من قبلها هم البته داشتم به گونه خیلی ضعیف‌تر، که اینها موجودات غیر ارگانیک هستن که گاهی با ما شوخی میکنن و لذت میبرن و نباید ترسی از این طریق انسان داشته باشه و باید به راحتی با این قضیه کنار بیاد. دفعه بعد که بلند شدم یه مقداری خودم رو وشکون گرفتم، نیشکون گرفتم به قول معروف، و کمی محیط اطراف رو نگاه کردم و دیدم نگویا این دفعه از خواب بیدار شدم و بیدار هستم. خب دستشویی رفتم، آبی به صورتم زدم و داخل حال نشستم، چراغا رو روشن کردم، موسیقی برای خودم گذاشتم، سعی کردم که توی رخت خواب نرم، توی اون حالت فاز هنوز گیجی که آدم منگی که توی خواب داره باز بره، انگار ادامه اون رویا شروع میشه. و گفتم این رویا خوب، خیلی خوبم تموم شد، من توی رویا این آب مقدس رو روی این موجود ریختم و این موجود از بین رفت و اگر هم چیزی در اون عالم بود با ذهن من
پاک شد. یکی از راه‌های این که ما بتونیم تو رویا وقتی اتفاق بدی برامون میفته اون اتفاق سرایت نکنه به زندگی عادی ما این استش که تو رویا دوباره ادامه رویابینی رو صورت بدیم و چشممون رو ببندیم و ببینیم مثلا اون موجودی که به ما حمله کرده رو مثلا حالا زدیمش، از بین بردیمش، با یک شمشیر الهی سرش رو قطع کردیم، یا تو ذهنمون اینا رو مرور بکنیم که جنگیدیم با اون نیروی اهریمنی. و واقعا وقتی این کار رو میکنیم انتهای خواب رو و سناریوی کابوس هامون رو عوض میکنیم و واقعا اون اتفاق بد دیگه نمیفته. مثلا اگر ما در خواب میبینیم مشکلی برای کسی به وجود اومده، از عزیزانمون جایی اسیر شده، گیر کرده و اون خواب نصف و نیمه تموم میشه، همونجا مجدد دوباره بخوابیم و ادامه بدیم و توی خواب بریم و حالا حمله کنیم، بجنگیم، شمشیر الهی داشته باشیم، با اسکار خاص و با تکنیکایی که خودمون داریم و باشون آشنا هستیم تصویرسازی بکنیم و سناریو رو عوض بکنیم و بعد دوباره به خواب بریم. این از قدیم الایام بوده است، در جادوی مصر همچنین بوده است، جادوی جوتی، هرمتیک و متون بسیار زیادی در مورد این قضیه از دوران باستان، از فنون کهن خلسه باستان هست و آیین شمنیسم که چگونه ما نگذاریم که رویاهای ما به زندگی کنونی ما تأثیر بذاره. خب این قضیه ناخودآگاه اتفاق افتاده بود بدون اینکه من نیاز داشته باشم. من این آب مقدس رو در خواب روی او ریخته بودم و تمام شده بود. نشستم و خیلی صحنه عجیبی بود و در این حال اینکه خب خواب بود و ذهن منطقی من هم باید به گونه آرام هم میکرد و اینکه نباید میترسم، اما باز یک حسی به من گفتش که برو سراغ سنگ، کنجکاوی و فضولی انسان. و من سنگ رو روی تاخچه گذاشته بودم که روی اوپن در واقع آشپزخونه است، که در مقابلش کتابا رو گذاشتم و اون سنگ رو از روی تاخچه برداشتم مجدد و تصمیم گرفتم که عکسی از سنگ بگیرم. اصلا نمیدونم، انگار یک نوایی، یک صدایی به من میگفت که دوربین تو وردار و از این عکس بگیر. گرچه قبل از اون من با کاغذ کالک تونسته بودم یه سری کپیایی رو از اون نوشته هایی که روی اون سنگ بود حالا به نظر خودم کپی بگیرم و بررسی بکنم، اما تا حالا اینطوری از سنگ عکس نگرفته بودم که به صورت یک نمای کلی مثل یک مونیتور به سنگ نگاه بکنم، انگار یک اون مطلع اون بالا و اون در واقع نوشته های دورش که بود، اون وسطش انگار یک فضای خالی تری بود که آدم دوست داشت انگار توی اون حتی یک نقاشی بکشه یا توی اون یک کاری بکنه. گرچه من توی اون بعدها چیزهای دیگه ای رو هم با حدس پیدا کردم، مراسم پیشکشی حالا به نظر می اومد که شاید باشه که یه سری آدم توی صف هستن دارن به سمت یک پادشاهی که روی تختی نشسته که سری از عقاب داره، دارن یه سری پیشکشی میبرن و اینها رو بعدها البته تونستم باز از توی اون سنگ به صورت ملموس و قابل لمس در واقع و پیدا بکنم و حتی نشون دادم به بعضی از دوستان و گفتن میتونه باشه. البته ما یک داستانی داریم، گاهی اوقات خطای دید هست، یعنی بعضی معتقد هستن مثلا این چیزهایی که شما در مریخ میبینید اینها در واقع خطای دید شما هستن و ذهن بشر دوست داره چیزهایی رو که قبلا تجربه داره در عالم عادی شناسایی بکنه و به خاطر همین است که مثلا ما در مریخ یک هرم میبینیم یا سر یک موجود دیگه رو میبینیم یا فکر میکنیم کلاهی مال فضانوردانه و در واقع این ذهن انسانه که با اون پارادولیا خطای دید انسانه که خودش میاد همه چیز رو هیومانوئید، یعنی هیومانایز میکنه، بشری میکنه. گرچه این شکلی که حالا من پیدا کردم روی این سنگ که ملموس بودن و با همون کندکاری ها و در واقع میشه گفتش که بالا و پایین های سنگ هماهنگ بودن، به دوستان مختلف نشون دادن و بعضی گفتن میتونه چنین باشه که تو میگی، اما میتونه خطای دید هم باشه. اما خب اون شب من عکسی متفاوت رو از روی اون گرفتم و وقتی که اون عکس رو تو موبایل خودم زوم کردم و سایه روشنهاش رو تغییر دادم، کانترستش رو بردم بالا و پایین، به ناگاه
وحشت تمام وجود منو فرا گرفت، چون دقیقا چهره همان افریته و همان بچه لوسی که از او آویزان بود داخل این سنگ نمایان شد و من به چشم خودم اون افریت رو دیدم با بچهش و دقیقا همان پوزیسیون و همان فیگوری که این افریته یا افریت در زاویه در ایستاده بود و مثل یک روسبی شاید داشت به من نگاه میکرد. اونقدر وحشت کردم که میدونستم پدرم تا صبح بیدار هستش و در حال دیدن فیلم و سریال و خواندن کتاب و طبق معمول شب زنده دار است و خب من حد زدم که شاید پدرم بیدار باشه. البته اگه بیدارم نبود فرقی نمیکرد، چون باید زنگ میزدم. و خب پدر من هم البته هنرمندی است و انسان فرهیخته است و خیلی منطقی است و زیاد با اینجور مسائل موافق نیست و اینها رو زاده ذهن میدونه و خب البته به عنوان یک پدر همیشه احترام میذاره به طرز تفکر من و عقیده من، اما اینها رو محتمل هم میداند. یعنی اینجوری نیستش که مثلا نفی بکنه، ولی تا جایی که امکان داره شاید از روی اون احتیاط پدرانش، به خاطر اینکه شاید بچه ها نباید اسیر اینجور چیزها بشن و اینجور ماجرا بشن و به خاطر نگرانی شاید دوست نداره که زیاد دامن بزنه به این قضیه و بگه که مثلا چیز عجیب غریب و خاصیه. من سریعا با پدرم تماس گرفتم و بهش داستان رو گفتم و خب پدرم منم خندید و به یه حالت خندداری از رو تمسخر گفت حالا کو عکس رو واسه من بفرست ببینم چجوریه و چیه، و من اون عکس رو برای پدر فرستادم. منتظر بودم که جواب بده به من. حالا نمیدونم اون موقع تلگرام هنوز تلگرام بود یا وایبر بود که میشد بفرستیم، در اون زمان اون نرم افزار فرق داشت، جز اون نرم افزار اولیه بود که بعد دوستان محبت کردن مثل نرم افزار دیگه فیلترشون کردن، ولی یادم میاد توسط اون نرم افزار فرستادم و منتظر بودم که این سیم بشه و دیدم پدر دید و هیچ عکس العملی نسبت به این شکلی که دیده بود توی سنگ نشون نداد و گفتم شاید خب حالا نتونسته تشخیص بده این شکل و حالا دقیقا همون باز خطای دید منه و من دارم این نتیجه گیری میکنم و شاید این خواب رو چون دیدم سعی کردم دنبال یه چیز شبیهی بگردم و توی این ببینم، هی نگاه میکردم عکس رو ولی میدیدم نه همون خودشه، دقیقا همون، همون بازو، همون گونه، همون لب شکری، همون چشمان نافذ، همون بچه لوس، دقیقا همون، یعنی قشنگ انگار اون فیگور کاملا ثبته. شروع کردم به دوباره گرفتن عکس و منتظر نموندم که دیگه بیخیال شدم که پدرم بخواد به من جواب بده. شروع کردم به گرفتن چند عکس دیگه و حیرت بیشتر و بیشتر و پوزیسیون های مختلف و ظاهر شدن چهره های دیگری که اونها خیلی عجیب و غریب بودن. البته من کیس های بسیار زیادی دارم در حالا روانشناسی خودمون که از هر چیزی دوست دارن شکل بکشن بیرون. یعنی مثلا به ابر نگاه میکنن بعد دچار پارانویا هستن، زنگ میزنن که آره آقای سرابی مثلا یه موجودی از همه جا منو دنبال میکنه این شکلیه، بعد از ابر عکس میگیرن مثلا میتونه این عکس که توی ابر هست شبیه یه موجود خیلی عجیب، مثلا میتونه تو یه جور دیگه ببینیش این رو، بعد همین رو مثلا توی یه قطره آبی که مثلا روی زمین افتاده خشک شده اون آب در حال خشک شدن اون رو باز اون شکل اونجا پیدا میکنه، باز تو رو برگ پیدا میکنه، بعد یه نوع بیماری در واقع وسواس آفسشن یا بیماری روانی هست که بعضی دنبال یه سری شکلای مشترک میگردن و همش اعلام میکنن میفرستن پشت سر هم که ببینین استاد ما اینجا اینو دیدیم اونجا هم اینو دیدیم، و خب من واقف هستم به این قضیه که چنین ابسشن یا وسواس ذهنی وجود داره که انسان از شکلای عجیب و غریب مثل حالا شکلای رندومی که در اپ ها به وجود میاد میتونه دنبال اون چیزی بگرده که خودش داره میبینه، و خب همونطور که میدونین در واقع خیلی مسائل دیگری هم هست، حالا تستای روانشناسی همچون رورشاخ و تستای دیگه وجود داره که مردم اونها رو در واقع انجام میدن و هر کسی به دید خودش شکلی رو در میاره و بر اساس اون شکلی که میبینه روانشناس میتونه توی این
تست های فرافکن تعیین بکنه که طرف دچار چه بیماریایی است، آیا چه اختلالاتی داره، آیا نارسیست داره. آیا بنده به همه اینها واقف هستم. دوستانی که شاید بعدن بگن که این خطای دید بوده، البته میگم با وجود این من خودم هم منطقی به همه اینا فکر کردم، اما شباهت ها و مسائل خیلی بیشتر و بیشتر من رو مشکوک میکرد که شاید یک ماجرای در کار باشه. مجدد اون عکس ها رو هم وقتی دیدم پدرم هیچ در واقع عکس العمل نشون نمیده، مجددا اون عکس ها رو دوباره گرفتم و دوباره اونها رو حالا با سایه روشنایی که روش ایجاد کردم و این کارایی که کردم روش دیدم، دوباره همون تصاویر در پوزیسیون های دیگه و شکل های عجیب و غریب که نمیتونه تصادف باشه واقعا، و اونها رو هم برای پدرم فرستادم. و اینطوری بودش که بعد از فرستاده شدن خیلی از اینها، پدر من با حالت هراسان زنگ زد که مگر مریض هستی که چنین چیز رو توی خونه داری نگه میداری؟ چون قبلا هم صحبت کرده بودم برای فامیل که یه چنین سنگی رو من پیدا کردم و اینجوری دارم روش کار میکنم و اینا، و پدرم گفت اگه باید مریض باشی که این رو توی خونه داری نگه میداری، من جای تو باشم همین الان این سنگ رو میذارم بیرون. یه مش افریته و پدر منم خب خیلی کمدیست بعضی موقع با، ولی دیگه برای اولین بار بود که کمدی صحبت نمیکرد، یعنی احساس میکردم که واقعا حالش خراب شده. گویی مش افریتو آدم کثیف و شنیع تو این اینا هستن و اینا تلسمی چیزی هست و حتما کسی تو این سنگ تلسمی کرده و کاری کرده و این خطرناکه، اصلا اینو از تو خونت پرتش کن بیرون و تو خونت نگرش ندار. گفتم نه، من میدونم چی کار بکنم که آسیبی نزنه و حتما یه پیامی هست. و خلاصه یه کمکی با هم دیگه سر این قضیه صحبت کردیم و من گوشی رو قطع کردم و مجدد دوباره شاخکای من تیز شد که برم ببینم داستان از چه قراره. اما پر رو و بدون ترس با خواندن چندین مانترا سعی کردم بخوابم و گفتم اگر آمد که میپرسیم از او که چه میخواهد، اگرم که نیامد بالاخره خبری خواهد شد و ما بالاخره این راز رو کشف خواهیم کرد. اون شب خوشحال بودم در نهایت، هم هراسان بودم هم در نهایت خوشحال بودم، حس عجیب و غریبی بودم و با شجاعت هرچه تمام و با اعتقاد به این که با آوردن نام خداوند هیچ اتفاقی برای هیچ کسی نخواهد افتاد، رخت خواب رفتم و خوابیدم و اون شب هیچ کابوس خاصی رو ندیدم. اما داستان به اینجا ختم نشد و شبهای دیگری بود و اتفاقات دیگری که برای من در خانه افتادند و ادامه ماجرا رو در فایل بعدی برای شما عزیزان اگر عمری باقی باشد حتما بازگو خواهم کرد. دوستدار شما سام سراوی، شما رو به یزدان پاک می‌سپارم. خدا نگهدار. درود بر یاران عزیز، سام سراوی هستم با جلسه دوم از خاطرات ماورایی درباره افریته‌ای اسیر سنگ. اسم رو الان انتخاب کردم. در سری اول با خودم فکر میکردم که باید چه اسمی رو برای این سری از خاطرات بذارم و حالا این اسم به ذهن من اومد. شاید افریته‌ای اسیر در سنگ، افریته‌ای سنگ بند، نمیدونم. فکر کنم اسم قشنگی باشه. قبل از شروع فایل دوم باز هم به دوستانی که به این مسائل